سلام دوستان. اگه فکر میکنید طلاق توی آلمان فقط به یه امضا توی دفتر خونه ختم میشه، باید بگم سخت در اشتباهید. توی آلمان طلاق یه روند کاملا قانونی و زمان بره که هدفش حفظ حقوق هر دو طرف، مخصوصاً بچه هاست. اولین مرحله چیزی به اسم سال جدایی هست. یعنی زن با شوهر باید دست کم 1 سال جدا از هم زندگی کنن. حتی اگه توی یه خونه باشن، باید اثبات بشه که رابطشون قطع شده. این مرحله برای اینه که شاید در این مدت بتونن دوباره با هم آشتی کنن. بعد از تموم شدن سال جدایی، یکی از طرفین میتونه درخواست رسمی طلاق بده. این درخواست توی دادگاه خانواده فامیلیگدینگت بررسی میشه. روند رسیدگی معمولاً بین 6 ماه تا 1 سال زمان میبره، بسته به پیچیدگی پرونده و میزان همکاری طرفین. و اما هزینه های طلاق در آلمان بین 2 تا 5 هزار یورو میتونه باشه. این بستگی داره که وکیل بگیرید یا نه و آیا درباره مسائل مالی، حضانت، نفقه به توافق رسیدید یا نه اگه فرزند دارید. دادگاه خیلی حساس تر عمل میکنه. موضوع حضانت، نفقه و حق ملاقات به دقت بررسی میشن تا کودک آسیب نبینه. در بعضی موارد حتی مشاور خانواده وارد ماجرا میشه. در نهایت